این میکاپ رو حداقل یک بار باید انجام بدی، چون که به همه میاد. بریم با هم انجامش بدیم. از ابروام شروع میکنم. بعدش پرایمر، سکین تنت با برانزینگ دراپ یه کوچولو قاطی میکنم که تیره تر بشه. کانسیلر، من معمولا یکی از کانسیلرم رنگش نزدیک به پوستمه. کانسیلر دوم که استفاده میکنم یه کوچولو صورتی تر، روشن تره که داخل چشم میزنم. اینجا هم میزنم که چشا رو کشیده نشون بده. همیشه هم کانسیلرتون رو به این جهت بلند کنید. ببین اینجا یه خط افتاده. خب حالا از اون کانسیلر صورتی که گفتم میزنم اینجا. حالا میخوام بزنم یه کوچولو یه صورتم بمونه. واسه همین شروع میکنم به کانتور کردن. این کانتوری که اینجا میزنید باعث میشه که چشتون خیلی کشیده نشون داده بشه. یه بلاش صورتی مایع که خیلی هم رنگش روشنه میزنم بالای گونم. حالا من از 2 تا پودر استفاده میکنم. یکیش رنگ پوست خودم، یکیش هم صورتیه. این خط و خطوطش بره. اول اونی که صورتی نیست، فقط این داخل رو میزنم دیگه، اون ورتر نمیرم. حالا از اون پودر صورتیه اینجاها. اگرم پودر صورتی ندارید از یه بلاش پودری استفاده بکنید. یه سایه قهوه‌ای خیلی تیره برمیدارم، بیرون چشمم باهاش میکشم. بعد با یه دور تظاهر کنید که وجود نداره. از سایه قهوه‌ای خیلی کم رنگ با برانزر پودری اینجا. حالا یه دونه بلاش صورتی کم رنگ، یه کمی از وسط چشمم شروع میکنم بلاش رو میزنم. و من یه عادتی که دارم اینه که چند تا بلاش مختلف رو هم دیگه میزنم. حالا یه دونه بلاش دیگه، یه برق خیلی خوشگلی توش داره. هایلایتر میزنم روش، خیلی کمم داخل چشم. موجای پایینی من فقط لبه هاشون رو میزنم که اون حالت عروسکی بودن رو بده. این میکاپ کلا با موجای طبیعی خیلی خوشگله، ولی من بدم نمیاد امروز موژه اضافه کنم. موژه رو نصف میکنم، فقط هم قسمت بیرونی چشم میذارم. و یه نکته‌ای که داره، لبه‌شو به لبه چشای خودت نچسبونی، یه کوچولو بالاتر بچسبونی که قشنگ اینجوری کشیده نشون بده چشتو. حالا از یه رژ لب کرم خیلی روشن، یکم هم از همون بلاشی که زده بودم. حالا من دوباره یه کوچولو دورش خط لب میکشم و همین موم باز کنم.